Bismillahirrahmanirrahim. Huzur-i şuma muhasilan-ı ercümen-i rabe dersi hafte-i haştum hayr-i makdem miguyem. Dar in ders tashilat va mas'uniyat-hayi post-i konsuli mavrid-i bahs ast, yani faraham avardan-i tashilat, mas'uniyat-hayi amakin-i post-i konsuli, حق کاربرد پرچم و علایم ملی، اموال پست کنسولی و مسئولیت بایگانی را مورد بحث قرار میدیم. اگر علاقمند باشین و بایدم باشین، شما مطالب بیشتری در فصل در کتابتون تذکر رفته با او مراجعه کنین تا معلوماتتون نیز بیشتر شد. در هفته هفتم ما با امتیازات کنسولی که در او تعریف شدانستیم، تفاوت امتیازات کنسولی با امتیازات دیپلماتیک مورد بحث قرار دادیم و انواع امتیازات آشنا شدیم و در درس پیشترش شما طبقه بندی کارکنان پست کنسولی را، تعدادشان، پایان ماموریتشان و علتشان دانستیم و حالا ما با میرسیم به تسهیلات و مسئولیت هایی که برای پست کنسولی در نظر گرفته شده است، او را از نظر میگذرانیم. اول فراهم آوردن تسهیلات. تسهیلات یعنی آسانی هایی که برای پست کنسولی یا سهولت هایی که برای پست کنسولی کشور فرستنده در کشور پذیرنده با وجود میاد. پس معلوم است که آماده کردن و زمینه سازی کردن برای تسهیلات پست کنسولی کشور فرستنده در کشور پذیرنده از وظایف دولت پذیرنده است. یعنی دولت پذیرنده یا دولت میزبان باید سهولت هایی را در اختیار پست کنسولی کشور فرستنده بگذاره تا اینکه او بتونه وظایفش را به طور احسن و طور درست انجام بده. پس اینمی انجام وظایف محور اصلی امتیازات می باشه که تسهیلات یکی از جمله عناصر مهم است. اگر سهولت های فراهم آورده نشوه، پست کنسولی وظیفه اصلی خود انجام داده نمی تونه. لذا این امتیاز به گرد همی محور می چرخه که در اینجا مسئولیت های اماکن یکی از جمله تسهیلات است که در درجه اول قرار داره. یعنی خود اماکن پست کنسولی که پس آن ما در مورد صحبت میکنیم که اماکن چرا میگویند، باید مسئول باشه. اگر مقر پست کنسولی مسئول نباشه، لحاظ وظیفه را ای پست وظیفه محولش به درستی انجام داده نمیتونه. این در درجه اول قرار داره. در درجه دوم اگر اموال اساسیه که در یک پست در اماکن کنسولی وجود داره اونها از تعرض مسئول نباشند و مسئولیت نداشته باشند، پست کنسولی هم نمیتونه وظایفش را به درستی انجام بده. پس مسئولیت اماکن در درجه اول و در درجه دوم مسئولیت اموال و اساسیه موجود در اماکن مورد بحث است. در کنوانسیون 1963 وین مربوط به حقوق کنسولی در ماده 28 این تسهیلات یادآوری شده زیر عنوان تسهیلات داده شده به پست کنسولی جهت انجام امور تذکر رفته. یعنی کشورها پذیرفتند در این کنوانسیون که دولت پذیرنده کلیت تسهیلات لازم را برای انجام امور پست کنسولی اعطا خواهد نمود. البته با پست کنسولی خواهد داد. یعنی به این معنا که تسهیلات لازم مهیا خواهد کرد. این ماده همه امتیازات پست کنسولی را در بر می گیرد. منظور از این امتیازات
هدف اساسی دادن امتیازات کشور پذیرنده و کشور فرستنده و با پست کنسولی کشور فرستنده همیست که این پست کنسولی بتانه وظایف خود به طور احسن اجرا کنه، یعنی دولت پذیرنده زمینه اجرای بهتری وظایف پست کنسولی را به نام دولت که پست کنسولی را فرستاده مهیا میکنه. این در حقیقت یک نوع میتونه یک نوع روابط خوبی را در این صورت با بین دو کشور به وجود بیاره و باعثی کمک شوه که صلح و امنیت بین المللی تامین شود. منظور از این امتیازات هم است که برای اجرای وظایف پست کنسولی زمینه سازی شود و اگر موانعی وجود داشته باشد او موانع از بین برود. تسهیلات ممکن است به دو شکل، یعنی یک شکل مثبت و دیگر شکل جلوگیری از اعمال منفی باشد. شکل تسهیلات مثبتش هم است که مثلا دولت پذیرنده کمک میکنه که یک مبنای را یا بینایی را در اختیار پست کنسولی بگذاره که در بسیاری کشورها یا عادت است، حتی در اختیار پست های دیپلماتیک بگذاره، یعنی اماکنی را میسر میکنه یا با قیمت مناسب میسر میکنه یا در تملیک دولت پست کنسولی دولت فرستنده میگذاره. و دیگه از تسهیلات مثبت که دولت پذیرنده با دولت پست کنسولی دولت فرستنده باید برابر کنه آزادی ارتباطات است، یعنی مامورین پست کنسولی در برقراری ارتباطات آزادی داشته باشند، مخصوصا با شهروندان خودشان. و دیگه از این کمک ها از کشور پذیرنده اطلاعاتی را با پست کنسولی میده در بعضی مسائلی را که لازم بدانه از او پست کنسولی را با خبر میسازم. البته کمک هایی که جلوگیری از حوادث منفی هست در جهت منفی هم دولت پذیرنده کمک میکنه، مثلا پست کنسولی را از تعرض افراد دین مظاهرات اعتصابات یا کدام وقایع دیگر کوشش میکنه که اماکن کنسولی از تعرض مسئول باشه، جلوگیری میکنه و همه قسم مامورین اجراییش و پست های کنسولی تعرض نمی داشته باشن. اینا از جمله تسهیلات است که دولت پذیرنده با پست کنسولی دولت فرستنده مهیا می سازن. خوب، البته این مسئولیت اماکن کنسولی در تفسیر یا فقره اول ماده یک تعریف شده در کنوانسیون سال 1963 حقوق کنسولی، در اونجا تعریف است که اصطلاح اماکن کنسولی یا ابنیه یا بناها یا تعمیرهایی را در بر داره یا قسمت های از یک تعمیر یا از یک تعمیر، امروز تعمیرها بزرگ هستند، قسمت های از یک تعمیر یا یک زمین متصل به او تعمیر در بر میگیره. تفاوت فرق نمیکنه که مالک او زمین کیست، مالک او زمین خود پست کنسولی است یا یکی دولت است یا افراد خصوصی است، از هر کی که باشه وقتی که در اختیار پست کنسولی هست اماکن کنسولی به حساب میآید، یعنی او بناها یا قسمتی از او بناها یا زمینی که متصل به او بناها است مالکش هر کسی باشه. اگر برای انجام مقاصد پست کنسولی منحصر شده باشه، یعنی فقط این پست کنسولی در اونجا از او استفاده بکنه، مورد استفاده از او باشه، این یک مکانی پست کنسولی به حساب میاد. مالکیت از اینکه به هر کسی تعلق داشته باشه، به افراد خصوصی تعلق داشته باشه، اشخاص تعلق داشته باشه، دولت تعلق داشته باشه،
در وضع حقوقیش و در مزایایی که برای او امکنه در نظر گرفته شده اثر نداره. اماکینی که مقر پست کنسولی هستند، اینا همگی اماکین کنسولی به حساب میآیند، ولی شرط نمیست که برای انجام مقاصد پست کنسولی مورد استفاده قرار بگیره. کنوانسیونی روابط کنسولی ای را اجازه میده که دفتر یا دفاتر سازمان ها و یا ادارات دیگر هم در قسمتی از اماکن کنسولی مستقر باشه. امروز عادت کشورها هست که در اماکن کنسولیشان یا در اماکن دیپلماتیکشان بعضی از دفترهای بعضی از وزارتخانه های دیگر یا از ادارات دیگر کشورشان را در اونجا جای میتن دارن. لحاظا ای از دیدی کنوانسیون روابط کنسولی سال 1963 گویان کدام مشکلی ندارم، مانعاتی وجود ندارم، میتونن در دفاتر ازی دفاتر دیگر کشور باشه. لیکن شرط باید که اینا از اماکن مورد استفاده پست کنسولی جدا باشن، معلوم باشن. وقتی که یک دفتری مثلا یک بانکی را یا یک چیزی را اجازه میده در یک ابنیه پست کنسولی دفتر داشته باشه، این دفتر باید معلوم باشه، جدا باشه از دفاتری پست کنسولی، متمایز باشه. در این صورت این دفتر قسمتی از مکان پست کنسولی حساب نمیشه. متوجه باشند محصلان عزیز، محصلات ارجمند، که در کتابتان اماکن کنسولی تلقی می شود نوشته است که نادرست است. در ماده های حقوق کنسولی یا کنوانسیون حقوق کنسولی چنین چیزی نمی باشد. یعنی این اماکنی که مجزا هستند امکنه پست کنسولی تلقی نمیشوند، به این معنا که او امتیازاتی را که به امکنه پست کنسولی کنوانسیون در نظر گرفته در شامل حالی از اونا نمیشوند. این باید در نظر داشته باشین، کتاب اصلاح کنین و اشتباه تایپی هست. در ماده 55 فقره 3 ای بس یا این ماده در کنوانسیون گفته که این قسم ابنیه ها یا این قسم دفاتر جزی اماکن پست کنسولی نیستند. اماکن پست کنسولی با مسکن یا اقامتگاه اعضای پست کنسولی هم متفاوت است. یعنی وقتی ما اماکن میگویم یعنی دفتر پست کنسولی با اقامتگاه اعضای پست کنسولی تفاوت دارد. چرا اماکن محل کار رئیس است و اعضای پست کنسولی است و مسکن محل سکونت اعضای پست و خانواده های از اونا می باشد. طبیعی است که در امتیازاتی از اینا و تفاوتی است، چون دفاتر جای اجرای وظایف است و محل اماکینی که اقامتگاه هستند اونا محل اقامت اعضای پست کنسولی هستند که در اون جای اقامت میکنن، جای اجرای وظایفشان نیست. البته تا یک حد این اماکین در اجرای وظایف اثر دارن، ولی نه به آن صورتی که دفاتر پست کنسولی دارن. اگر او دفاتر امتیازات بیشتری نداشته باشن اجرای وظایف مختل میشن. اما اگر اماکین جای اقامتگاه ها اگر شامل او امتیازات نباشند، شاید چندان خللی در کار ایجاد نکنند یا کمتر ایجاد کنند. به این ترتیب میبینیم که اماکین پست کنسولی با مسکن یا اقامتگاه اعضای پست کنسولی تفاوت داره. چرا؟ دلیلش هم گفتیم که محل کار مامورین پست کنسولی است و مسکن محل سکونت اعضا و خانواده های از اونها هستند، در اونجا هستند.
تمیزی اماکن پوست کنسلی و مسکن از لحاظ وضعیتی که تفاهم متفاوتی که دارن از نظر حقوق کنسولی هم مهم هستند. بیشتر یادآور شد. در ماده 30 کنوانسیون در مورد مسکن دو بند وجود دارن. دو بند وجود داره که بند اولی از او مربوط به تملیک اماکن کنسولی است و بند دومش با تهیه مسکن اعضای پست ارتباط دارد. از همین لحاظی که وضع متفاوت از نظر حقوق کنسولی متفاوت بود، اماکن کنسولی را در یک بند و مسکن اعضای پست کنسولی یا اقامتگاه های از اونها را در بند دیگری جا دادند. در محوطه اماکن کنسولی معمول هست و که رئیس پست هم مسکنش در اونجا می باشه یا اعضا می تواند در اونجا باشه. ولو که اینها در همون جا باشن، در یک محوطه هم اعضا مسکن داشته باشن، از نظر مسئولیت های کنسولی تفاوت وجود دارد. لحاظا میبینیم که در تهیه اماکن پست کنسولی قوانین داخلی کشورها متفاوت است. بعضی ها اجازه خرید و تملک اموال غیر منقول برای خارجی ها میتن و بعضی ها نمیتن و بعضی ها یک مدت را در نظر میگیرن و یا در بعضی مناطق استثناها قائل میشوند. در این مورد هم توصیه به در این کنفرانس شده که در حدود قوانین و مقررات داخلیش کشور پذیرنده باید موجبات تملیک فراهم بکنه. در ماده 30 بند دومش در صورت لزوم دولت پذیرنده در تهیه مسکن اعضا باید یاری کنه. اینها در اونجا تذکر رفته که با مطالعه از این در کتاب میتونین معلوماتی بیشتری را به دست بیاریم. میم در مسئله دیگری که حق کاربرد پرچم و علایم ملی در پست کنسولی هست. یکی از دیگر امتیازاتی که برای پست کنسولی داده شده استفاده از پرچم و علایم ملی در پست کنسولی است. البته پیش از اینکه کنوانسیون مواد یا مطالب خود تدوین بکنه، در این مورد اختلاف نظر وجود داشت که آیا پست‌های کنسولی میتونه پرچم کشورش را در نصب کنه یا علایم مخصوص دیگری را که نمایندگی های دیپلماتیک بر سر تعمیر خودشان را می افرازند و آویزان میکنند، اینا هم آویزان کنند. و میبینیم که در اونجا این حق برای نمایندگی های دیپلماتیک به رسمیت شناخته شده بود، ولی در بین کشورها هم یکسان نبود. بعضی از کشورها اجرا میکردند یک به یک شکل و بعضی کشورهای دیگه به شکل دیگه، و یا ای که مربوط یا مشروط به روابط متقابل بود. اگر یک پست کنسولی اجازه داشت، در صورت اجازه می داشت که پست در کشور مقابل هم برای پست کنسولی کشور پذیرنده عین اجازه را بده، در قوانینشان روابط متقابل بود. یا ایست که در روز زمان محدود به این بود که در روزهای خاص پست کنسولی می تانند از پرچم و علایم استفاده کنند، در کدامی از اینا بکنن، این شرایط اختلاف نظر وجود داشت. یعنی یا قرارداد توافق داشته باشه و یا یکی رویه مقابل باشه یا یکی مخصوص روزهای خاص باشه. در اینها در بین نمایندگان وقتی که بحث میشد قبل از تدوین کنوانسیون اتفاق نظر در این مورد موجود نبود.
این مسئله بود که در ماده 29 در سه بند این موضوع مورد بحث قرار گرفت یا تدوین شد. در ماده 29 سه بند در نظر گرفته شد و دولت فرستنده مطابق مقررات ماده 29 یعنی ماده حاضر در قلمرو دولت پذیرنده حق داره از پرچم و علایم ملی خود استفاده کنه. این به رسمیت شناخته شد. یعنی پرچم و علایم ملی خود در پست‌های کنسولیش دولت فرستنده مطابق با مقررات ماده حاضر میتونه مورد استفاده قرار بده. او مقررات یکش در ماده دو آمده. پرچم و علامت ملی دولت فرستنده را بر فراز یا بر در ورودی که امارت پست کنسولی هست یا بنای پست کنسولی یا دفتر پست کنسولی در او مستقر است میتونه آویزان بکنه. و همچنین در اقامتگاه رئیس پست کنسولی و همین قسم بر وسایط نقلیه پست کنسولی وقتی که برای البته اینجا مقرر قید است که در کنوانسیون دیپلماتیک قید وجود نداره ولی در کنوانسیون کنسولی قید وجود داره، یعنی بر وسایط نقلیه از پرچم و علایم زمانی میتونه استفاده کنه که او وسایل برای اجرای امور اداری مورد استفاده واقع میشه. در این صورت میتونه یا علایم نصب بکنه یا برافراشته داشته باشه. در بند سوم این ماده آمده پست کنسولی دولت فرستنده حقی را که در این ماده برش داده وقت اعمال میکنه که قوانین و مقررات و عرف دولت پذیرنده را باید مراعات بکنه. یعنی وقتی علایم و پرچم و دیگه چیزها را استفاده میکنه که مخالفت با مقررات و عرف دولت پذیرنده نداشته باشد. اما در کنوانسیون دیپلماتیک حق استفاده از پرچم و علامت ملی برای دیپلمات ها این قاعده نداشت. البته بند اول و دومی ماده مشابه ماده 20 کنوانسیون روابط دیپلماتیک هست، ولیکن تفاوتش در این است که حق رئیس نمایندگی دیپلماتیک مطلق است ولی برای رؤسای پست کنسولی هنگام اجرای امور اداری مورد استفاده قرار. در بند سوم هم محدودیتی که وضع شده مقررات و عرف دولت پذیرنده را هنگام استفاده از حق پرچم باید مراعات کنه که توضیح شد و قبلا هم در این مورد روشنی انداخته شد که انشالله قابل فهم است. خب نصب پرچم و علامت ملی که در این بند آمده فایده چی داره؟ چی فایده داره که این باید روش قدر بحث شد و تاکید شد و تفاوتی هم بین نمایندگی دیپلماتیک و نمایندگی پست کنسولی هم در نظر گرفته شد. فایدهش هی است. اول همی که وقتی که پرچم بالای یک امارت باشه یا علایم ملی باشه یا بالای یک وسیله نقلیه باشه برای مامورین دولت پذیرنده شناساییش آسان تر است و وقت است که این مامورین از مداخله در این قسم یا از تعرض به این قسم مبنیه ها جلوگیری میکنن، میشناسن که در این قانون برشان اجازه نمیده، کشورشان پذیرفته که نباید خودسر با این قسم با این ابنیه ها برای ابنیه ها داخل شد یا این موترها یا وسایل نقلیه را موردی تعقیب قرار داد.
و همین قسم فایده دیگرش هست که اتباع کشور فرستنده و دیگرها هم میدانند که ای ابنیه مربوط به کدام کشور است و چه کاری را انجام میده. یک راهنمایی خوب برای اتباع کشور فرستنده و اتباع کشورهای دیگر می باشد. و فایده دیگرش هم است که مامورین دولت پذیرنده در وقتی که اعتصابات از شورش هاست یا واقعه های دیگر است بهانه به دستی از اونا نمیتن که وارد این قسم ابنیه ها شوند یا به این قسم موترها تعرض بکنن خلاف قانون. این بهانه را نمی داشته باشن چون این علایم هست اونا نمیتونن بگن ما نشناختیم نفهمیدیم که این وسیله نقلیه مربوط به یک پست کنسولی است یا مربوط یا این بنا متعلق به یک پست کنسولی است. بحث دیگری که در اینجا مطرح می شود مسئولیت بایگان است. البته این مسئولیت بایگانی که اسناد و دارایی های رسمی یک ملکیت خارجی می باشد از قدیم شناخته شده بود و مراعات می شود. اگر مصادره شده ای بایگانی یا تجاوزی یا تعرضی بر او شده استثناء بوده و در گذشته هم با شدت مراعات می شود و در قراردادهای کنسولی هم این موضوع به رسمیت شناخته شده. وقتی که حقوق بین الملل در سال 1896 تدوین می شود مسئولیت بایگانی در او در قرن 19 هم تصریح شده بود. همین قسم در کمیسیون هاوانای کشورهای امریکایی 1928 هم تصریح شده و بیان شده و در کنفرانس وین هم سال 1963 در حتی بین مکاتبات رسمی و خصوصی ماموران کنسولی هم تفاوت شناخته نشد. در اینجا می‌بینیم که از قدیم شناخته شده ماده اول بایگانی شامل تمام بایگانی چیست؟ می‌دانیم که چه است. یعنی تمام اوراق، مکاتبات، اسناد، کتاب، قلم، نوار، هر نوع که باشه این شامل بایگانی میشه. ماده 33 میگوید که این قسم مواد از هر نوع تعرض در هر زمان و مکان مسئول است و دولت پذیرنده مکلف است که این بایگانی را یا آرشیف حفاظت بکنه در تحت هر شرایطی که باشه. و بحث دیگه مسئولیت اموال کنسولی است که در اول به اشاره کردیم که عبارت از اساسیه، اشیای منقول داخل پست، وسایل نقلیه پست و غیره میباشه. ماده 31 بند 34 مصادره اسباب و اساسیه اموال کنسولی و وسایل نقلیه را توسط دولت پذیرنده و مامورین دولت پذیرنده نمیپذیره، مصادره نمیشوه مگر در حالات خاصی که منافع ملی کشور پذیرنده در نظر باشه و یا به خاطر پرداخت غرامت و یا عدم سکتگی در انجام وظایف کنسولی میتونه سکتگی را ایجاد نکنه میتونه مصادره شود و بعد فیصله شود مطابق شرایطی که بین از اینها هست. انشالله ما در مورد آزادی های پست کنسولی که در این بخش آخر به او اشاره کردیم در هفته نهم صحبت میکنیم و بیشتر آگاهی حاصل میکنیم. موفق و کامگار باشین. صحت و سلامتی شما آرزوی ماست.